سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان دلم. پوریا هستم و خیلی خوش آمد عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان. هر هفته در چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها و موضوعاتی از این قبیل خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه براتون مفید باشه، یادتون نره حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اون مطلع بشید. موضوع ویدیو امروز در رابطه با آشنایی با یکی از غدد مهم آقایان که خیلی از نظر سلامت جنسی و جسمی به اون وابسته هستن، غده پروستات هستش و بیماری که ممکنه مبتلا بشن از این طریق و راههای محافظت از اون. اما قبل از اینکه به این موضوع بپردازیم، یادتون نره اگر از این ویدیو استفاده بردید یا لذت بردید حتما لایکش بکنید و چنل ما رو به دوستان و آشنایان خودتون معرفی بکنید تا اونها هم به خانواده ما بپیوندن. همچنین من رو از نظرات ارزشمند خودتون در قسمت کامنت ها بی‌نصیب نگذارید. خب غده پروستات یک غده به اندازه گردوه که زیر مثانه آقایان قرار داره و وظیفه تولید اسپرم و همچنین تغذیه و انتقال اسپرم به عهده این غده است. بیماری پروستات یا پروستاتیت در هر سنی میتونه آقایون رو تحت تاثیر قرار بده، اما خب بین مردان بالای 50 سال بیشتر این بیماری شایع هستش. در ادامه شما رو با مواد غذایی که برای محافظت از پروستات مفیده و همچنین راهکارهایی که میتونید محافظت بکنید از این غده تا در سنین بالاتر هم به این بیماری دچار نشید و این سیستم مهم بدنتون درست کار بکنه رو خدمتتون عرض خواهم کرد. دلیل بروز بیماری پروستاتیت کامل مشخص نیست. اگر علت بروز این بیماری عفونت باکتریایی باشه با مصرف آنتیبیوتیک، این بیماری قابل درمان هستش. همچنین بسته به علت بروز این بیماری میتونه به طور ناگهانی ظاهر بشه و یا حتی به طور ناگهانی فروکش بکنه و یا مدام عود بکنه که حالت مزمن این بیماری هستش. از علائم پروستاتیت میشه به درد یا سوزش هنگام ادرار کردن، تکرر ادرار به ویژه در شب، وجود خون در ادرار، درد در ناحیه شکم، کشاله ران و یا کمر، درد در ناحیه بیضه ها و یا راست روده، درد در ناحیه آلت تناسلی، انزال دردناک و همچنین علائم شبیه به آنفولانزا در اون دسته از بیمارانی که علت پروستاتیتشون عفونت باکتریایی هست به وجود میاد. اگر این علائم رو داشتید حتما سریعاً به یک پزشک اورولوژیست مراجعه بکنید و علائم رو باهاش در میون بذارید و معاینه بشید که اگر این بیماری در شما وجود داره از پیشرفت اون جلوگیری بکنید. اما میپردازیم به غذاهایی که بسیار میتونن هم به جلوگیری از ابتلا به پروستاتیت و هم به درمان پروستاتیت بسیار کمک بکنن. اشاره میکنم شماره 1 گوجه فرنگی. به دلیل وجود لیکوپن در گوجه فرنگی میتونه بسیار بسیار به سلامت پروستات و همچنین جلوگیری از به وجود اومدن سرطان پروستات مفید باشه این ماده غذایی و از خوردن اون هرگز غافل نشید در رژیم غذایی خودتون. ماده غذایی حتی در به وجود اومدن سرطان در خانم ها هم جلوگیری میکنه. بنابراین هر دو جنسیت مرد و زن یه جورایی براشون لازمه که گوجه فرنگی رو در رژیم غذایی خودشون بگنجونن. ماده غذایی بعدی کلم بروکلی هستش. کلم بروکلی به دلیل داشتن ترکیبات بسیار پیچیده مثل سولفورافان میتونه به کاهش تورم پروستات و جلوگیری از سرطانی شدن پروستات بسیار بسیار کمک بکنه. مورد بعدی حبوبات و سویا هست. حبوبات و سویا به دلیل داشتن یک سری از ترکیبات فعال بیولوژیکی که به اونها فیتواستروژن ها گفته میشه که ایزوفلاون ها یکی از فیتواستروژن های مفید هستند علل خصوص برای پروستات
که در تحقیقات نشون داده شده افرادی که فیتواستروژن های مختلف رو مصرف میکنند نسبت به سایر افراد تا بیشتر از 20% احتمال ابتلا به بیماری پروستاتیت در اونها کاهش پیدا میکنه. بنابراین از حبوبات و سویا هم در رژیم غذایی خودتون غافل نشید. مورد بعدی ماهی به دلیل داشتن اسیدهای چرب غیر اشباع مثل امگا 3 و امگا 6 بسیار به سلامت قلب و عروق و همچنین پروستات در مردان میتونه کمک بکنه و مفید باشه. انواع توت‌ها به این دلیل که میتونن رادیکال‌های آزاد رو از بدن شما حذف بکنن و خطر ابتلا به سرطان رو از شما بگیرند، علل خصوص سرطان پروستات، بسیار ماده غذایی مفیدی هستش. پیاز و سیر به این دلیل که خاصیت ضد التهابی و ضد میکروبی دارند بسیار میتونن به جلوگیری از انواع پروستاتیت هایی که دلایل باکتریایی دارند علل خصوص کمک بکنن. و مرکبات به دلیل داشتن ویتامین مهم C که بسیار برای حفاظت از پروستات مهمه، بسیار در درمان بیماری های پروستاتیت و جلوگیری از ابتلا به بیماری های پروستاتیت مفید هستند. همچنین انواع آجیل به این دلیل که میتونن به تعادل دو هورمون تستوسترون و دیهیدروتستوسترون که از هورمون‌های اصلی هستند که میتونن عامل بروز سرطان پروستات باشند و آجیل ها میتونه به تعادل این دو هورمون کمک بکنه. بنابراین آجیل از مواد غذایی هستش که برای حفاظت از پروستات در آقایان بسیار بسیار مفید هستش. اما کسانی که در معرض خطر پروستات قرار دارند، حالا یا در سن رنج بالاتر از 50 سال قرار دارند و یا در خودشون علائم پروستاتیت رو احساس میکنند، از مصرف این مواد غذایی باید اجتناب بکنند. گوشت قرمز، لبنیات به این دلیل که میتونه به بروز سرطان پروستات خوشخیم بسیار کمک بکنه، کافئین و الکل به دلیل ادرارآور بودن اونها و سدیم به این دلیل که میتونه اختلال به وجود بیاره در دستگاه ادراری، باید کسانی که خودشون رو در معرض خطر بیماری پروستاتیت میبینند از مصرف این مواد پرهیز بکنند. همچنین میدونید که سدیم در واقع در نمک وجود داره و شما بعد از مصرف نمک در زمانی که این خطر رو احساس کردید پرهیز بکنید. اما چند راهکار ساده برای اینکه اصلا مبتلا نشید به بیماری پروستاتیت و سبک زندگی سالمی در این راستا داشته باشید رو در اینجا میخوام خدمتتون عرض بکنم. کاهش استرس با یوگا یا مدیتیشن، ترک سیگار، اجتناب از مصرف مایعات در شب، تخلیه کامل مثانه در هنگام ادرار به خصوص در شب، انجام تمریناتی برای تقویت عضلات لگن، اجتناب از مصرف داروهایی که میتونن در شما تکرر ادرار به وجود بیارن مثل آنتی هیستامین ها، دیورتیک ها که اصلا در واقع کارشون ادرار آور بودنه و انواع ضد احتقان ها. سعی کنید تا جایی که میشه از این داروها کمتر استفاده بکنید. اگر علائم ذکر شده رو در خودتون احساس کردید، استفاده از یک کیسه آب گرم در ناحیه شکم میتونه به کاهش احساس علائم این بیماری کمک شایانی بکنه. اجتناب از نشستن طولانی مدت و یا دوچرخه سواری و یا موتور سواری در طولانی مدت به این دلیل که میتونه پروستات رو تحریک بکنه. مصرف مایعات در ساعتی غیر از شب که میتونه در حقیقت عفونت رو از سیستم پروستات مردانه به واسطه ادرار خارج بکنه. هر جا هستید امیدوارم سالم و سلامت باشید و از سلامتی خودتون در هر بعدی مراقبت بکنید با ارزش‌ترین دارایی هر فرد. سلامتیشه تا ویدیو بعدی. خدا یار و نگهدار شما.